به نام خداوند یکتا و به همتا، ارجمندان عزیز، وطنداران گرامی، سلام در هر کجایی از کره زمین که هستین. خدا کنه که در پناه حق باشین. کره زمین میشه یگان تایتان ارتقا کرده باشین، به مریخ رفته باشین. به شما همچنان سلام. من امیل ازاد در یک بخش از اسلام آباد باز دوزی یک گزارش ثبت میکنم. این منطقه را به نام کراچی کمپانی یاد میکنن. اگر من در تلافظ کلمات، اسما یا واژه های این منطقه اشتباه میکنم مرا ببخشید، چون معلومات ندارم. از یکی دو نفر که پرسیدم گفتن این منطقه به نام کراچی کمپانی است که مسجد هم میبینید به نام مسجد جامع مسجد الاحسان. حدوداً 21 یا 20 سال میگن میشه که در این منطقه ساخته شده و به خاطر نماز خواندن مردم آماده است. همچنان نگفتن امانه که این منطقه کراچی کمپانی یکی از جاهایی است که در اینجا از دیر زمان افغانا کار میکردن، دکان داشتن. و سلام بر شما. از کانادا آمدین؟ چطور هستین؟ خوب هستین. شما از کانادا آمدین؟ نه ما شما از کانادا آمدین. من خانم آمدیم. تشکر. یکم که طرفتر بیاین کنیم. تصویر ما خوبتر بیاین. من گفتم که حتما هم گپای مرا فهمیدی که استاد شد. بله 40 درصد. اگر نه بیگانه فساد نمیشه. شما چه مدت میشه اینجا هستین؟ من 30 سال میشه که اینجا هستم. 30 سال میشه. بله. شما از جمع کسایی هستین که در اول آمدین. از اول آمدیم در اینجا هستیم دیگه تا بالا میگم. نام شما؟ احمد جان. کاکا احمد جان. حتما جوان بودین، همیشه یک کم ریش سفید شدین. حالا کم چند حالم جوان هستین. کم نه صحیح ریش سفید شدیم. صحیح ریش سفید شدین، اما خدا تازه ماندین. خب مردم کابل تازه بود یک وقت. حالا طالب مال با ما خرابی کردم. خود اگه او گپا برای خودشان ما آمدیم که ببینیم که مردم ما هنوز ماندن اینجا در چه وضعیت هست. بیادر مردم زیاد مونده. بله. کاروبار میکنن، شغل آزاد دارن میکنن. دیگه کدام کمک اینجا پاکستان برای اون نمیکنه. از خود در چند سال پیشتر میگن که در اینجا افغانا زیاد بودن کار میکردن. تعداد افغانا زیاد بود، تعدادش خارج رفته، یک تعدادش پس افغانستان رفتن. به این شکل هر جای تیت پرخ. شما چطور ماندین؟ خود که هستیم قسمت نصیب. کاربار و وظیفه و شغلتان؟ والا از کار آزاد میکنیم اینجا. ما از تلویزیون آریانا آمدیم. هرچند گزارش داشتیم از تمام بخش‌های افغانستان، تمام نه خو از اکثریت جاها داشتیم. این دفعه تصمیم گرفتیم گفتیم بیاییم اسلام آباد ببینیم که وضعیت افغانا چگونه است و کاربارشان چطور است، زندگیشان چطور است. خوب است دیگه گذران میکنن. بالاخره راضی است. راضی است. عادت کردیم دیگه، چاره چی است؟ چاره نیست. بسیار تشکر، خوش شدیم امروزتان معرفی شدیم. خوش. خدا نگهدارتان. سلامت باشین شما. تشکر. هنوزم شما بیننده ما یکی از خانواده از کابل آمدن. من پیشتر امروزشون معرفی شدم. این دختره گپ میدونه. مادرش اجازه نداره گپ بزنه. بیا دختره. نام چی است؟ زلیخا. زلیخا جان از کجا آمدین؟ از کابل. از کابل بخاطر چی آمدین؟ به خاطر اینترویو آمدیم. اینترویو بخیرم رونده است شما رو؟ کجا میرین؟ فرانسه میریم. اوه دوزیر برج ایفل نام داره، فکر میکنم باید یک عکس بگیری روان کنی برام. دیدی او برج که در فرانسه است؟ دیدی. چقدر جای معقول است. این میری دیگه باید دیم قصه ما نمیشه. نه میشم. نه راستی میشی؟ بسیار تشکر. مکتب میخونی یا نه؟ میخونم. سنف چند هستی؟ 4. سنف 4 کدام مکتب؟ مکتب جلیل التاسیس وزیرآباد. شخصی است؟ نه دولتی. در چهارقلعه وزیرآباد که است؟ نه در چهارشهید. چهارراه شهید انگرا. چهارراه شهید انگرا. بسیار خوب. خانه تو رو طرف. آفرین. یک روز مکتب خلاص کنی میخوای چیکار شوی؟ میخوام دکتر شوم. آفرین. تشکر. برین خدا نگهدارتان. سلام. بیاین که گپ بزنیم. بیاین. چطور هستین؟ فکر میکنم دخترک شما بودن. بله. شما میگه رونده هستین بخیر. ببینیم چی میشه. گفتم که رسیدین در زیر برج یگان عکس بگیرین بر ما روان کنین. باش ببینیم چیز خیر باشه. کارتون پیش رفته؟ تا فعلا یک مدتی رفته کم. چه وقت پس کابل میرین بخیر؟ شاید تمی جمعه رو بریم. تمی جمعه میرین؟ جای خوب است اسلام آباد؟ خوب است، بد نیست. چه خوبیایی وجود داره؟ آرامی خوب است، امنیت خوب است. مردم عاجز است. کسی به کسی. مردم قال مقالی نیستن. نه. جنگ و جدل. مردم فرق داره بسیار، زمین آسمان تو افغانستان. وطن خود ساختن بسیار رنج میبره آدم. هر جای زیرا که میبینی رنج میبری، وطن خودم میبری. من یگان دفعه در چند گزارش که ساختم از اسلام آباد توصیف کردم. توصیف به این معنی گفتم ببینین که مردم در مدت کم چطور ساختن وطن خود رنج میبریم. مقایسه کردم با کشور خود نه. ما تاریخ چند هزار ساله داریم اما ما کوشش نمیکنیم. باز مردم گفتن چرا توصیفشو نمیکنین شما؟ ما توصیف به این معنی میکنیم، میگیم ببینین که این مردم دل میسوزونن،
کار میکنن و ما دل سر کشور خود نمیسوزانیم. نه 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 دیگه حقیقت داره. تشکر از شما. زنده باش. زنده باشین. از دیر زمان میگن که چند دکان افغان ها هست اینجا. مسعود هم گذشته یک امروز ناروغ است، مریض است. ایره گفتم قراره که بشی من گزارش مصرف کنم باز میدم. فکر همینجاست. فکر میکنم که سلام برسه. شما چند دقیقه کارتان دوام میکنه؟ کارتان خلاص کنید. هیچ هم دکان افغان هست گفتین ها؟ میشه من اینا رو میبینم پس من پیشتان اینجا بیایید که بریم. سلام علیکم. چه حال احوال دارین؟ تشکر. بیکار هستین یا کار دارین؟ خب چند دقیقه رو میگیره؟ یک دقیقه. خب یک دقیقه من در اینجا خودم میجنبونم. اینجا یگان فیلم برداری شد. این یگان فیلم برداری میکنم. اینجا دیگه بیشتر گپایی که میشنه کلش تیکه تیکه است. چطور هستین؟ سلام علیکم. خوب هستین؟ چند سال میشه اینجا کار میکنین شما؟ من بیادر 31 سال است که در اینجا هستم. 31 سال؟ بله برادر. 31 سال است که در اینجا هستم و تقریبا 17 سال در دکان پولیم بودم. 14 سال میشه که اینجا هستم. اصلا مسلک شما چی است؟ مسلک من قاب سازی است بیادر. قاب سازی. فرم عکس میسازین؟ فرم عکس بله. 31 سالی نمی وظیفه 31 سال است که نمیگی کسب پیش میبرم بله. من تا 31 منطقه را کراچی کمپانی میگن. کراچی کمپانی. چرا کراچی کمپانی میگن؟ یعنی کدام مفهوم داره؟ این مفهوم از این است بیادر که تقریبا 35 40 سال پیش اینجا کلش دشت بود همین منطقه. 35 40 سال پیش؟ بله. بازی یک کمپانی از کراچی آمده بود، یک کانسترکشن کمپانی بود. باز همین جر جور میکرد، آباد میکرد. به او خاطر همین منطقه را به نام همون کراچی کمپانی ماند. یعنی در 30 سال این بازار ساخته شده؟ تقریبا 40 سال. 40 سال. بله. وقتی که شما آمدین این سرکا قیر نبود؟ وقتی که ما آمدم بیادر این سرکا را که میبینین این کل از یا بوتای بنگ بود داشت. بیخی جنگل بود، جنگل. 400. بله. و ما می پلازایی که من فعلا دیجا هستم اینم یک دکانش صرف چی بود؟ دکان همی بود که من کار میکردم داشت. دیگه دکان نبود؟ دیگه دکاناش دروازه و یا نداشت، میتر برق نداشت، هیچ چیزش نبود، کلش خالی بود. کابل کجا کار میکردین؟ کابل بیادر من متعلم صنف 12 در لیسه عالی ابیبیه بودم که بازی سو مهاجر شدیم آمدم. دیگه تقریبا امروز همینجا ماندیم. 16 ساله بودم که هجرت کردیم آمدیم در زمان نجیب. دیگه تا فعلا همینجا ماندیم. کابل رفت آمد خواست؟ کابل رفت آمد بیادر تا 3 سال پیشم میرفتم هر سال وقتی که رخصتی اشتکا میشد. الحمدلله طفلدار هستم. دیگه وقتی که رخصتی اطفال میشد باز واره گرفته میرفتم. یک ماه واردم کابل، خانه خسرانا و خانه برادر همشیرا همگی در کابل هستن. همونجا یک سیر و تفریح خودم میکردم، یک تبدیل عوام میشد برای ما. دیگه از وقتی که می اوضاع سرحد یک ذره خراب شده و گپ پاسپورت مشکلاتش پیدا شده که تقریبا 4 سال میشه نرفتیم. جنجال هم زیاده، یک نفر نیست شما؟ دیگه از من الحمدلله ما فامیلم 4-5 نفر هستیم. دیگه رفت آمد یک درجن پورا نساختین شما؟ والا بیادر دیگه یک کمک برک زده. یک خانواده رو پرسان که گفت 9 اولاد دارم. گفتم یک کنیم شما را دیدم از خوجه مارکت. از خوجه مارکت. بله از کاکا ازبک دیدم ویدیو. کاکا ازبک هم آدم مشهور است میگم اونجا. بله مشهور است. و هم سابق است و تقریبا یک 29 سالم ترا میشه فکر میکنم. 29 سال. والا میگن سابق افغان اجازیات بود تا کم شدن. بسیار زیاد بود بیادر. یعنی که میگشتین فکر کنین نیمش افغانی بود. دیگه نظر به اوضاع ایجام کم خراب شد، قیمتی هم شده. دیگه کس برادرای ما سن خارج رفتن، کس یک تعدادشون سن افغانستان پس رفتن دیگه. اولادا کلش فارسی و پشتو میفهمن؟ الحمدلله بیادر اولادا من خودم فارسی زبان هستم، خانمم فارسی زبان است دیگه. پشتو خودم میفهمم، بچه کلانم میفهمه. دیگه دو طفلک دیگه فارسی و اردو را یاد دارن. فارسی خو یاد دارن؟ فارسی خو بیادر او زبان خودم است الحمدلله، اصلیت خودم. در خانه باز از این نخوتکا و دالکا زیاد میخورین یا از غذاهای وطنی؟ نه غذای وطنی است بیادر. والا آفرین تان. چاش نان خوردین؟ نه بیادر. اینجا خو یک سیستم بسیار خراب دارم اسلام آباد که ناوقت از خو میخیزه کلگی، دکانا ناوقت از واز میشه، ناوقت چای میخوریم و باز دیگه چای صبح هم ناوقت است، نان چاشت هم ناوقت است.
هنوز نان چاشت از خانه میبردن؟ نان چاشت خانه میرم میخورم. خبرم ندارین چی پخته کردن؟ والا نه فعلا خبر نداره دیگه، او مربوط خانه میشه دیگه، در او چیزا باز من دخالت نمیکنم. سلامت باشین، بسیار تشکر. باشین. فقط خواستیم اولتون میگیم. برادر قند چاشت ما پسانتر میشه، چی خدمت کنیم برتان؟ خدا کمتون نکنه، ما هم یادت گرفتیم، هم یک ساعت پیشتر از خواب بیدار شدیم 12 بجه. ماشاءالله. اون اونجا من نمیفهم چی بود، از نانای فتیلی را میگیرن در روغن میندازن کی پراتر. خاک در سر ازی پراتر. برادر قند هر جایی که میرین چاشت میمان ما باشین. حال خوب ما صبح رونده هستیم بخیر، پس کابل میریم. اگر ماندیم باز میایم پیش. هزار دفعه میمان ما باشین. سلامت. نامتون نپرسیدم. سید مسعود. آقا صاحب زنده باشین. بسیار تشکر از شما. بریم کنار، پیشتر مسئول بودن، امروزشان گپ بزنیم. چشم. کار از اینا خلاص نشده تا هنوز هم. اینا از پنجاب هستن، شاگرد هستن پیش زمین. برادر ما که از افغانستان است، حدودا 10 سال است. باش گپ زدن میتونم، من خود نمیتونم به او رقم خودش گفتم. سلام علیکم. و علیکم سلام. نامت چی است؟ عابدعلی. عابدعلی. و نام استاد چی است؟ فارسی नहीं जानता हूँ, उर्दू. फारसी नहीं जानता हो, मैं उर्दू नहीं जानता हूँ. फिर वो फारसी अंदर लड़का है, वो आप पश्तो जानता हो? अच्छा, पश्तो वो दूसरा भाई बात करेगा फारसी में. چیکو گفتو بیادر کد بکس بزن. چیکو مسعود हो जाए कस्टमर से گفتو بیادر बाद में बात कर लीजिएगा. वो بیادر دوست چی گفت دوست بود. برو ما ترجمه میکنم، بیا از سوال میکنیم. چی گفت کتازو بیادر چیکو؟ आपने क्या बोला आपने बोला उसके साथ मैंने कहा वो बात कर लेगा फारसी में, फारसी मुझे नहीं आती. कर सकते हो। मैं- में बताओ, उर्दू में बताओ, मैं इसको ट्रांसलेट कर दूंगा, कोई बात मैं अल्हम्दुलिल्लाह काम करता हूँ इधर यार, नहीं। नाम क्या है? और आबिद अली नाम है मेरा. आबिद अली नाम شست و همینجا کار میکنه. چند سال میشه چه کار میکنه؟ कितने साल हो गए अभी मुझे तक 10 साल हो गए हैं इधर काम करते हुए. ओके 10 साल बेशक اینجا کار میکنه. از کجا هست اصلا؟ आप कहाँ के रहने वाले؟ मैं पंजाब से रहने वाला हूँ, फैसलाबाद से. از पंजाब از فیصل آباد. از आपकी مردم उम्र क्या افغانستان. होगा یک لحظه 9 سال मेरा 33. 33 او سال. خیلی چند اولاد داره؟ कितने बच्चे हैं आपके؟ शादी नहीं हुआ अभी. ओह मुजरद है। جای با تو مهمون خانه است خیلی. आप दोनों का जगह जो है वो ऊपर रूम में है, इसलिए जो मुजरद है ना, क्या बोलते हैं, सिंगल लोग हैं, उनका हमारे यहाँ जो है सोने के लिए अलग कमरा है, उसको कहते हैं उधर अकेला डालो. یا تویانه رواج داره؟ आपको दहेज देने का इधर रवाज है, दहेज देने का. हाँ बिल्कुल है. چیز دو دختر میته یا ای میته؟ लड़की वाले देंगे या लड़के वाले? लड़की वाले देते हैं. दफ्तर खेल में. हाँ مصرف سر بچه ها زیاد است یا دخترها؟ इधर जब शादी होता है लड़कियों पे बहुत ज़्यादा खर्चा आता है, ये लड़के वाले पे बराबर होता है तकरीबन. बराबर है, 50 से आता है. خوبه. लड़के वाले का भी ये वो बारात का खाना, वो लड़की का सारा कपड़ा, वो लड़की का जेवर, ये सारा लड़के का खर्चा होता है. तो लड़की का खर्चा ये होता है कि जो बारात वाले आते हैं, वो लड़की के घर वाले फिर वो खाना देते हैं. آفرین. میگه وقتی که बराबर खर्चा होता है. लड़की بچه का خیلی भी लड़के مصرف میکنه، زیوراست، مثلا کالای دختر است، نان است، یا است، این چیز این میمونا بود میرن اوجا عین مصرف است، یعنی سرردیش 50 में है. خیلی زن دیگه خوبه. ये कह रहा है फिर इधर ही से शादी कर रहा है क्योंकि उधर तो बहुत खर्चा आता है हम पे. हमारा आधा आधा होता है. हाँ, लड़की आधा का नहीं लड़के का बस. तकरीबन बराबर بابا खर्चा होता از है. افغان چی خاطرات داری؟ आपका इस 10 साल में जो इधर काम कर रहे हो या पूरे लाइफ में पाकिस्तान में अफगानों से क्या मेमोरीज है, बता सकते हैं क्या? अफगानों के साथ अल्हम्दुलिल्लाह हमारा बिल्कुल बेहतरीन तल्लक है. बेहतरीन सारे बरादर की तरह हम रह रहे हैं. ये भाई के साथ मुझे 12-13 साल हो गए हैं काम कर रहे हुए. ये कहता है जी तो ब्रदर, भाइयों की तरह हमारा तल्लक है, कोई मसला नहीं है. अफगान ब्रदर हमारे भाई हैं, मैं क्या तो ये भाइयों की तरह हम रह रहे हैं. कोई ऐसा दूसरा मसला नहीं है हमारे पास. हाँ मैं क्या कि ما مثل بیادر زندگی میکنیم بین افغان‌ها و پاکستانی‌ها، هیچ تو کدام مسئله نیست. اینا من خودم 13 سال میشه که از بیادر کار میکنم، ما هیچ کدام امو درست هست امو لاین؟ वो मेरा साथ है. دوم वो پیش जो داخل लड़का, میشه؟ वो अफगानी लड़का मेरा साथ है. मैं इसका کال जिक्र خطا نکنه تو نشه ببینیم که ساوند نگرفته باشه. درست است؟ या درست साउंड باشه. सही. ओके بیاین که بریم بیاین که بریم. Thank you. लड़का मेरा साथ है. मैं उसका शागिर्द हूँ, मैंने उससे काम सीखा वो है. आपके उस्ताद है? हाँ ये इतना आता है इसको. आप अपना काम करें, हम जाते हैं उधर, बहुत ठीक है? शुक्रिया, ठीक बोलो.
شما سودایتون رو بکنید گپتون هم بزنید ما خیر تصمیم میگیریم पर्ची बना दो पर्ची बना देंगे। आप सोचो ये नहीं बच्चे मैंने आपके लिए बिल्कुल मुनासिब बताया, आपको देखे जो मुनासिब है वही बताया आप अपने अलग। परसों शाम में आ जाना, ठीक है? जे अगर मैं परसों ना आवा ठीक है। ते मैं 10 तारीख मतलब सरगोदे चली जाना जब आपका टाइम मिले फिर आप आ जाइए। हाँ हम जी आपका इंतज़ार पीछे करेंगे। नाम गुलाम फिजा लिखो ठीक है, बस ठीक है, नाम की जरूरत नहीं, रसीद है ना हाँ आपको जी। मैंने दे दी इसके मतलब। चलो ठीक है खाला, हाँ जी बड़ी मेहरबानी बच्चा शीशा भी अच्छा होवे साफ सब अच्छा होगा। और बताइए। किसी خاله رو یک کم گپ میزنیم امروز ما कुछ बात करेंगे आप इनकी, कुछ कहना चाह रहे कि इस फ्रेम के बारे में कुछ आप कहना चाहे तो ये थोड़ा छोटा सा एक वीडियो बनाना चाहते हैं। क्यों है बच्चा एवी बस بگو ما از افغانستان آمدیم ये अफगानिस्तान से आए हुए हैं और वो चाहते हैं कि यहाँ की जो सकाफत है, लोगों की जो نه من سوال میکنم ये ازش आपसे چی कुछ पूछेंगे, कुछ सवाल आप जवाब देंगे। بگو مردم افغانستان چقدر وقت از همراهش رابطه داری و یا همسایت است یا بالاخره میشناسی ये कहना चाह रहे हैं कि जो अफ़गान मुकीम यहाँ पे है, आप उनसे राज़ी है क्या? आपके साथ ताल्लुकात अच्छे हैं? आपके कैसे ताल्लुकात है? आपके कोई रिश्तेदार हो तो आप क्या कहना चाहते हैं उनके बारे में? अल्लाह ताला का लाख लाख शुक्र है ना, मुसलमान है, सब कुछ ठीक है, 9/9 ठीक है, कोई बीमारी नहीं, कोई कुछ नहीं। आपकी बड़ी मेहरबानी, पंजा तबारा मन्ना ना रहा, कोई एरा वगैरह नहीं है, अपना ईमान मजबूत है। आपका बहुत बहुत شکریه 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 میگن نه آه نه शुक्रिया این زبان یعنی به اون معنا تشکر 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 آقا همون چی حال دارین تشکر بسیار تشکر بیادر میگن که یگان ذره برنامه ما رو میبینه بله یا همیشه برنامه شما رو در یوتیوب میبینیم، بسیار برنامه خوبه و گزارش بسیار خوبه برای مردم میتین و بسیار با استعداد او کیا بولتا ہے मैं तो कोई गड़बड़ तो नहीं मसला कर रहा ओ है। नहीं जी खाला जी कुछ भी नहीं है। मेरा बच्चा बच्ची बुच्ची भी है कितनी ये किसी का है बेटे, ये फ्रेम के लिए आया हुआ जी हाँ, ये फ्रेम के लिए आया। मेहरबानी खाला जी, शुक्रिया। खूब حالا چی میگه خاله گفت ما امی رسم نه نه هست، درباره بسیار ما خوش کدام آمد. چیزه گفت گفته که کدام مشکل خو نیست که ویدیو از ما میگیرن. گفتم نه مشکل نیست، فقط یک چند سوال در مورد امی. बना चढ़ने सरकार दी ठीक है खाला इस दे कितनी वो زید نال कर देंगे। चलो बड़ी मेहरबानी। چی فرمایش دادی خاله یا بعضی از رسمای امی ما بر شما همیشه نشان میدم در مورد ما بعضی پیر که میگن بزرگای را که اینا قبول دارن، مثلا حضرت شعباس قلندر میگن، بازی‌ها در خانه خود چوکات فریم میسازن و بند میکنن. حدودا چند سال از خودت اینجا کار میکنی ما اینجا تقریبا 20 سال میشه که ما در این دکان. چند سال میشه پاکستان آمدین 26 سال، 26 الی 27 سال شده که در اینجا هستیم. 26 الی 27 سال البته این بچه پنجابی گفتین بله یا پنجابی سن بله. بچه خوب معلوم میشه شاگردتان است یا شما شاگرد از اوناست نه اونا شاگرد ما هستن. از خود کرده کلان هم است یک سال کلانتر است از ما. با چطور از یگان شاگردان کلانکار هستن نه ولی نه چه یک قسمت؟ قسم نیست، بسیار خوب است. کاری که ما برش میگم به وقت اجرا میکنه، چیزی را که نفهم البته پرسان میکنه، سر دل خود کار نمیکنه. کار خوب کلانکار نیست نه او قیگری بکنه که والا ایده خودت بکو من این کار نمیکنم و نه والا نه، بسیار خوب کار میکنه، کارش خوبه. این برادر دیگه ما اینجا کار میکنه. امروز از نام صحبت کردیم، گفت زمانی که ما آمدیم این سرکا اگر بود پخته نبود یا هیچ نبود. البته امی روبری که میبینین شما اگر کامره موبایلتون یک دفعه تماشا کنین بیاین که پیش بریم موجه بریم، چقدر جالب است. بریم یکم معرفی هم بکو برای ما این قسمت ها چی نام داره، کجا هست و کجا وصل شده. موجه پیش میتونیم بریم که خیلی خوب. امی کراچی امی منطقه تقریبا تمامش به نام کراچی کمپانی یاد پایین میشه. خونه میره نه ان شاء الله نمیره. خب از این قسمت شروع میکنیم. اینجا رو ببینین اینجا چی هست. وقتی که ما دمی مرکز آمدیم البته امی روبری پلازا بالکل نبود و این پالو میراج هتل البته بود که از بسیار قدیم است و این روبری که زمین میبینید شما این سرکار که قبلا خامه بود، البته بخی جنگل بود. حتی من یادم میاد که دوران طفولیتم بود ما همراه دوستا اینجا کرکت میکردیم، فوتبال میکردیم. همینجا بله ها، این سرک قطع نبود، اینجا بخی جنگل بود، یک قسمت بسیار کمش خامه و خاک بود که ما ساتری میکردیم و وقت خوشتیر بشه. و اون قسمت ها که میبینید شما چی بود؟ او قسمت ها بود
او از ابتدای که ما می‌بینیم دکان‌های بوت فروشی است، کالا فروشی است، لباس بسیار خوب میفروشن اونا، بوت‌های بسیار خوب، حتی برند هم پیشان میباشه. و این روبری که می‌بینین اینجا این به نام الجنت مال یاد میشه. این چندین برانچ داره که در چندین که از خود پاکستانی هست. از خود پاکستانی است. در چند شهرهای همین مال که میگن مال چی معنا میده؟ چند جای ما رفتن و مال کلان است و مال خورده. مال البته مونت کلان است که درش همه چیز یافت میشه، از نگاه لباس، بوت، جمپر، پتلون، یعنی هر چیز تمام میشه. مالا است. البته و اینی دالیزه که دکانای چی شهر خود دکان افغان است که شما سنک یکی جان است. بیشتر هم به سنی است. بیشتر افغانای ما هر روز ما تماشا میکنیم که اینجا میرن میاین تبادل افغانایی که سیروم میرسه. سیروم هم و بیشترش مسافر که از افغانستان میاین که مریض میشته باشه اینجا پول خدا دل میکنن. بله. بیشتر پرده فروشی است که از بیشتر سامان بازی فروشی بر اطفال. این قسم دکانات و اینی قسمت هم که بگوین برام اینی طرف چی گپ طرف روبری یک مسجد است که هم تقریبا 20-25 سال میشه که جور شده. مسجد اهل حدیث میگن، جامع مسجد الاحسان. بله اینجا. و این طرفش بود فروشی همچنان این لاین هم همونطور بود فروشی بیاست و خوراک فروشی هم هست. خوراک فروشی در پلازای روبری ما هستن که میوه خشک افغانی میارن بیشترش. افغان دیگه اینجا دکان دارن دیگه کسی؟ نه فعلا نه. فقط می دو نفر. فعلا دمی لاین خاصه دو افغان هست. بیگ میشه رفیقت بریم این خود نان افغانی است نه؟ نان افغانی. نان افغانی رو میفهمی؟ نان که دوج اینی را یا نان میگن، جالب است نه؟ و دیگه را چی میگن با؟ بارا روٹی میگن اینا. चपाती रोटी چی بخوام؟ ये साग है, ये पंजाब का साग है. नहीं साग में ओबा दरता रावड़म सागा दरता सागा दरता पखम हमदा का सब्जी याद سبزی این سبزی است که در فیصل آباد یایشان بسیار مشهور می باشه. قسمی که ما سبزی پخته میکنیم میخواستم اینا نمیپزن یا اول خوب میکوبن اینا خودشان واره میکنم اما ترا میگه فهم چک دایسا बीच में घी लगाया है ना نه والا از خودش है ना take it نه دیگه قسمیش نه نه رقمی نه دیگه اون خودش میکنه. ये अगर ज्यादा लगाओ ना फिर ऐसे ही खा जाता یک لقمه دیگه هم گرفتن کرده. एक लुकमा और भी मैं ले लूं एक निवाला به این والا گلاش نگوبان که بیچاره کار کردن. ما گوشنا شدیم आओ ना यार आप भी मैं तो हम बखो من در کابل که یک کمک شریک نشم کتر کرد همون هیچ دلم برداشت نمیکنه. من نمیفهمم چرا. بابا اگه شریک میخوای شریک شو. نه هیچ نمیتونم خورده هیچ این رقم نام میکنم یا مردم هم از جماعت نماز دیگر خواندن فکر میکنم. بله حالا شدن. لالا تشکر. خوش شدیم امروزتان معرفی شدیم. تشکر یک جان که انشالله اگر قسمت بود بازم شما رو میبینیم. انشالله عزیز. نامتان فراموش. نام احمد شکیب است. احمد شکیب جان بسیار تشکر بازم. تشکر. سلامت باشین. ارجمندان عزیز، دوستان گرامیم، از شما همچنان سپاسگزار هستیم که بیننده گزارش ما از کراچی کمپانی اسلام آباد بودین شما و این بیادره که ما هیچ امروی ما گپ نداره. قاسم جان خب نه یک کمک گپ خوب بزن امروی ما که با دینال ما میریم فرات میمونیم. امیر رقمی آدم راهنمای ما بود بیچاره. امروز دروغم نمیخواستم بگیم چرا یفتاد. روز اول کامدیم یادم ما را از میدان کامدیم. خب یک چی بود تو غذا؟ قابلی میشه بگیم؟ قابلی ها. خب زیر پیرانی هم داشت باز. دو زیر مرغ بوده قابلی مرغ بله. خدمت کردن خانوادهشان بیچاره خودشان خدمت کردن. بسیار تشکر. در چند روز که همراه ما بودین. امروز صبحانه برای ما در اتاق خورده بود. نه مرا شرمنده نساز. از افغانا خو میفهمی که میمان نوازی کار افغاناست. ما چیزی نتونستیم. امروز اول هم این و وقتم صحیح نبود. مادرم مالوم است برات که چهتشان خوب نیست. بازم شما زحمت کشیدین. یک دنیا تشکر از شما و به نمایندگی از خانواده از شما تشکر میکنم. نه خواهش میکنم. از دیدار شما بسیار خوش شدم. خدا کنه اینجا خاطرات خوش گرفته بخیر در افغانستان. خاطرات خوش خوب هر تردید میشه یک قسم بگویم که خاطرات عجیب و غریب من از اینجا با خود خواد بردم.
دیگه یک شهر نو، مردم نو، فرهنگ نو است دیگه. معلوم داره یک خاطرات نو هم گرفته بخیر. تشکر. دوستان عزیزم، یک خانواده خیلی گرامی که اون قسمتی که به نام یک خانم آمده بود که از خواهرای ما، مادرشان یک جور لباس که پیرانش سیاه و تنبانش سفید بر ما منحیث توفه آورده بودن. صبح و وقت بیچاره گیست هاوس یا میمانخانه ما را من نمیفهم چه قسم پیدا کرده بود. گفت که مادرشان همون لباس گرفتن منحیث توفه به ما روان کردن و اونا خواهش کرده بودن که بریم به خانهشان، میمانشان شایم یک وقت غذا بر ما آماده بکنن و ما تشکری کردم او وقت آمدشان و از این طریق حتما گزارش ما را میبینه. یک دنیا تشکر میکنیم از خانواده گرامیشان، از هر کدامشان، خصوصا از خواهر ما که زحمت کشیدن و تا پیش میمانخانه آمدن، توفه را آوردن و خیلی اصرار کردن و از گزارش ها یاد بود کردن و قدردانی کردن. یک دنیا سپاس از اونا همچنان و گپا خیلی زیاد است، نمیشه در اینجا سر رام است زیاد بگویم، اما انشالله بازم صحبت خود کردیم. خداوند یار یاورتان. تشکر از اینکه تا این لحظه بیننده گزارش بدین. اگر میخواین گزارش های قبلی بنده را بیننده باشین اینجا را کلیک بکنین و اگر میخواین گزارش های آینده را بیننده باشین اینجا را کلیک بکنین و اگر میخواین با شبکه جهانی آریانا همیشه باشین پس ما را سابسکرایب بکنین.